قدیمی‌ها عمدتاً به جبر اعتقاد داشتن و خب البته دوست داشتن یه جورایی که بهش اعتقاد داشته باشن دیگه، چون خیالشون راحت‌تر بود. یه مفاهیمی مثل سرنوشت و توکل و اینجور چیزا بهشون یه آرامش میداد که باعث میشد در برابر اتفاقات ناملایم زندگی کم نیارن و به قول خودمون گفتن یه جورایی شل کنن و ادامه بدن. این یه چیزیه که از اعتقادات آدما شروع میشه و وارد مباحث علمی هم میشه. این بحث توی علم هم تقریبا یه همچین چیزیه ولی به یه شکل دیگه‌ای. مثلا همون مفهوم سرنوشتی که عامه بهش اعتقاد داشتن و میگفتن که زندگی ما از اول یه زمانی نوشته شده و ما نباید باهاش بجنگیم و طبق همون چیزی که نوشته شده باید پیش بریم و آروم باشیم، توی علم وارد حساب 2 تا 4 تا میشه. فیزیکدانا قبل از این که مکانیک کوانتوم پیداش بشه عموما جبرگرا بودن. نیوتن، گالیله، کوپرنیک، همه کسایی که قبلا داشتن فعالیت میکردن بر این باور بودن که قوانین طبیعت رو به صورت کامل میشه کشف کرد و بر اساس اونا آینده رو هم پیش بینی کرد، تا اینکه سر و کله مکانیک کوانتومی پیدا شد و کلا زد زیر بساط جبرگرایی و از بیخ و بن جمع و جورش کرد رفت. و این داستان نه تنها کلا ساختمون علم کلاسیکو با یه زلزله 8 ریشتری انداختش رو زمین، بلکه حتی وارد مباحث دیگه هم شد. یعنی یه فلسفه‌ای با خودش آورد، از نظر اجتماعی و روانشناسی تاثیرای عمیقی گذاشت. توی این مرحله از درک علمی طبیعت بود که بشر به مرور متوجه شد که نوع نگاهش به زندگی و مدلی که ناخودآگاه یا خودآگاه زندگی میکنه میتونه روی لحظه و در نتیجه روی همه جنبه‌های زندگیش تاثیر بذاره. در نتیجه همین کشف عدم قطعیت توی مکانیک کوانتومی بود که شاخه‌های جدید روانشناسی مدرن به وجود اومدن با نگاه‌های رادیکالی که تا اون موقع وجود نداشت به زندگی. هرچند در درجه اول بشر سختش بود که مفهوم سرنوشت رو کنار بذاره، ولی بعد متوجه شد که با کنترل کردن یه سری پارامترهای ذهنی میتونه آرامشی رو تجربه کنه که هیچ وقت اجدادش خوابش رو هم نمیدیدن، حتی توی دنیایی که خیلی خیلی شلوغ‌تر و پر هرج و مرج‌تر از زمانیه که اونا زندگی میکردن. اگه دوست دارین بدونین که چه اتفاقی افتاد، این اتفاقا چجوری افتاد و اصلا مگه مکانیک کوانتومی چی میگه، با من تو این ویدیو همراه باشین. درود به همتون، ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه. این ویدیو علاوه بر اینکه خودش مستقلاً یه بحثی رو داره مطرح میکنه، در ادامه یک سری ویدیوهای دیگه است. فیزیکدانا عموما جبرگرا بودن. یه پاراگراف از کتاب جنگ سیاه‌چاله که خودم ترجمه کردم رو از زبان آقای لاپلاس میخونم براتون. ما میتوانیم حالت کنونی جهان را به عنوان تأثیر گذشته‌اش و دلیل آینده‌اش بنگریم. ادراکی که در یک لحظه مشخص تمام نیروهایی که جهان را به تحرک وامی دارند و تمام حالتهای تمام قطعاتی که طبیعت ترکیبی از آنهاست را بداند، تنها یک فرمول حرکات بزرگترین اجسام جهان و کوچکترین اتم‌های آن را در بر خواهد گرفت. برای چنین ادراکی هیچ چیز نامطمئن نخواهد بود و آینده همچون گذشته در برابر چشمش حاضر خواهد بود. خب این پاراگراف داره شالوده چیزی که قبل از ظهور کوانتوم بهش اعتقاد داشتن و بیان میکنه. فیزیکدانا دنبال یه فرمول بودن که بتونن تمام جهان رو باش توصیف کنن. آلبرت اینشتین یه فیزیکدان کاملا جبرگرا بود. یعنی معتقد بود که این دنیا یک ماشینه که ما وقتی سازوکارش رو بتونیم کشف کنیم میتونیم آیندهش رو هم کاملا پیش بینی کنیم. اینشتین با نگرش دئیستی که داشت معتقد بود که خدا با همون فرمول جهان رو آفریده و گذاشته به حال خودش که همینجوری چرخ دنده‌هاش کار کنه و بره جلو. اگه ما هم خیلی دقیق به قضیه نگاه کنیم میبینیم که خب تقریبا یه همچین چیزی توی عقل سلیم خودمون هم هست. اگه به اینجور مباحث علاقه‌مندین سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش رو هم بزنین که از ویدیوهای بعدی با خبر بشین. خب جهان از ذرات ساخته شده دیگه. شما مثلا یک ذره رو به عنوان مشتی از خروار در نظر بگیرید. ما برای اینکه بتونیم اطلاعات کامل اون ذره رو بدونیم چند تا پارامتر رو نیاز داریم. یکی مکانشه که بدونیم الان تو چه عرض و طول جغرافیایی در جهان حضور داره و یکی دیگه هم سرعتشه. اشتباه نکنید، منظورم از سرعت تندی نیست. مثلا اگه داریم میگیم یه ماشینی با سرعت 180 تا داره میره، اون سرعتش نیست، اون تندی حرکتشه. همون کلمه اسپید توی انگلیسی. ما منظورمون ولاسیتیه. سرعت یه مفهوم برداریه، یعنی هم اندازه داره هم جهت. وقتی شما میگی سرعتش 180 تاست باید بگی که در چه جهتی. شمال داره میره، جنوب داره میره، شمال غربی داره میره، جنوب شرقی داره میره. حالا شما در مورد همون ذره اگه مکانشو بدونی، سرعتش رو هم که یعنی همون هم عددشه هم جهتش بدونی، اون وقت میتونی آیندهشو پیش بینی کنی دیگه. اینها مثلا این یه ذره است، الان ما میدونیم که در مکان مثلا 1 و 2 و 4 قرار داره. علاوه بر اون میدونیم که با سرعت 5 تا داره
داره در این جهت حرکت میکنه. اون وقت میتونیم با محاسبات بفهمیم که به فرض 1 دقیقه دیگه این ذره در چه مکانی قرار داره و سرعتش چقدره. اگه چیزی بهش نیرویی وارد نکنه، این میتونه با همین سرعت 5 تا ادامه بده مسیرشو تا ابد. ولی اگه یه چیزی اون وسط بیاد بهش برخورد کنه، یه نیرویی بهش وارد کنه، اون وقت این سرعت عوض میشه. حالا هم عددش عوض میشه و هم جهتش. ولی باز شما اگه همون نیروی رو هم بدونین، میتونین آینده رو باز براش پیش بینی کنین دیگه. این میشه همون جبرگرایی. یه جورایی ما خیالمون راحته که میدونیم تا ابد این جهان قراره چه شکلی بشه، البته در صورتی که تمام پارامترهای این لحظهشو بدونیم. جهان پر از تریلیاردها تریلیارد از این ذرات دیگه، یکی دوتا که نیستن. در مقابل نگاه جبرگرایانه ما چی داریم؟ احتمال رو داریم و تصادف و شانس رو. حالا شانس میتونه چی باشه؟ به فرض واسه این ذره توی مسیرش به یه ذره بزرگی بخوره یا کوچیک بخوره، ذره تند حرکت کنه یا کند حرکت کنه، اینا دیگه شانسی و احتمالی میشه. ولی باز خود همون ذره بزرگ و کوچیک بودنش نتیجه یه سری پارامتراست در گذشته‌اش دیگه، که اگه اونا رو میتونستی کامل حساب کنی، الان میتونستی اینو هم بدونی. فکر میکنم به صورت کلی فهمیدین دارم چی میگم. این جهان یه شبکه‌ای از روابطه که میشه همه این روابط رو کنار هم قرار داد و گذشته دنیا رو فهمید و آیندهش رو پیش بینی کرد. به مفهوم شانس و احتمال اگه بخوایم دقیق‌تر و جزئی‌تر نگاه کنیم، بیایم مثلا همون چیزی رو در نظر بگیریم که اینشتین میگفت خدا در اداره جهان تاس نمیریزه. تاسو که یادتونه چیزای 6 تایی بود، بچه بودیم بهش پنیرم میگفتیم. موقعی که منچ بازی می‌کردیم اینو مینداختیم و یه عددی بین 1 تا 6 میومد که وقتایی که 6 میومد خب خیلی حال میداد، ولی یه وقتایی هم ما 1 نیاز داشتیم 6 میومد، پشت سر هم 6 میومد. ما بیایم 6 تا رو در نظر نگیریم، سکه رو در نظر بگیریم که 2 تا رو داره، یه شیر یه خط. اینو وقتی میندازی بالا دیگه کاملا شانسیه دیگه، 50-50 است که شیر بیاد یا خط، پشت بیاد یا رو. ولی تو نگاه جبرگرایانه حتی اینم یه حساب کتابی داره و قابل پیش بینیه. حتما تو همون بازی منچ یادتونه یه سری از بچه‌ها یا بزرگترا بودن که خیلی راحت 6 میآوردن و هر چقدرم دلشون می‌خواست 6 میآوردن. اون موقع فکر می‌کردیم که اینا چه شانس خوبی دارن، ولی باهوشترها متوجه می‌شدن که اینا یه تریکی تو کار دارن میکنن، یه حقه‌ای دارن میزنن. شعبده بازا بودن قدیما، اصلا از همین راه پول در میآوردن. یعنی یارو میومد کنارشون وای میساد، مثلا میگفت من هر چی بزنم شیر میاد، هی مینداخت شیر میومد، هی شیر میومد. چطور ممکنه؟ ما یه چیزی داریم تو فیزیک به اسم شرایط اولیه. در واقع اون بزرگترها یا اون بچه زرنگا داشتن شرایط اولیه رو تغییر میدادن. شما همون سکه رو هم که در نظر بگیرین، اگه موقعی که میذارین رو شستتون و میخواین بندازینش بالا، نیرویی که زیرش وارد میکنین و یه جوری تنظیم کنین با تمرین خیلی زیاد و حواستون به همه شرایط هم باشه، اینکه از چه جنسیه، جریان هوا چه شکلیه، روی این سکه تاثیر میذاره یا نمیذاره، اون وقت اون چیزی که میخواین میاد رو دستتون. میتونیم هر چقدر دلمون میخواد پشت سر هم شیر بیاریم یا پشت هم خط بیاریم. اما این وسط یه اتفاقی افتاد. مکانیک کوانتومی بحث جدیدی مطرح شد به اسم اصل عدم قطعیت که فیزیکدان 26 ساله اون موقع به اسم آقای ورنر هایزنبرگ. Say my name. ای بابا Say my name. شما برو همون شیشه تو درست کن. آقای هایزنبرگ ایشون که یکی از نوابغ عجیب غریب اون دوران بود، یه رابطه ای رو فهمید بین همین مکان و سرعت که اینجا گفتیم. برای اینکه اینو از بیخ بفهمیم، بیاین همینو اصلا تحلیلش کنیم. بیاین اسم مکان این ذره رو که با این عددا مشخص میشد بذاریم x، اسم سرعتش هم که ایشون بود بذاریم v، همون ولاسیتی که گفتم. طبق فیزیکی که تا اون موقع بود، اگه ما x و v رو میدونستیم تو این لحظه، که البته اسم لحظه رو هم بذاریم t، توی لحظه t1 اگه ما x و v رو میدونستیم، تو لحظه های T2, T3, T4, T5 و تو زمانهای آینده هم میتونستیم همین X و V رو باز دوباره بدونیم با محاسبات. دونستن این مکان و سرعت یعنی چی؟ یعنی اندازه گیریشون دیگه. مثلا من الان دنبال یه چیزی دارم تو خونه میگردم، باید برم مکانش رو پیدا کنم و اگر یه چیز متحرکی باشه احیانا سرعتش هم بدونم دیگه. این رو بهش میگن فرایند مشاهده یا دیدن. ما برای دیدن اجسام نیاز به نور داریم. یه منبع نور باید یه پرتویی رو بتابونه به یک جسمی
کمی بازتاب پیدا کنه به چشم ما و ما خیلی قشنگ اونو ببینیم. حالا این دیدن مکانیزمش چیه؟ ما وقتی میخوایم یه چیز کوچیکی رو پیدا کنیم تو خونه باید خیلی دقیق بشیم دیگه، جزء به جزء جاها رو نگاه کنیم، زیر مبل رو ببینیم، زیر پتو رو ببینیم. این دقت زیاد یعنی این که ما این پرتویی که داریم میفرستیم واسه دیدن باید طول موجش کوتاه‌تر باشه، طبق اون چیزی که تو ویدیوهای قبلی گفتیم. دقت ما توی اندازه‌گیری مکان یا ایکس اون ذره بیشتر میشه. قبلا گفته بودم که ما تغییرات رو تو فیزیک با علامتی نشون میدیم به اسم دلتای یونانی. دلتای ایکس یعنی تغییرات مکان، تفاوت‌های مکان، که حالا بعد میفهمیم اصلا بهش میگن عدم قطعیت مکان. هر چقدر ما دقیق‌تر این مکان رو رصد کنیم و اسکن کنیم این دلتا ایکس کوچیک‌تر میشه. اگه ذره‌مون خیلی کوچولو باشه باید هی موجامون ریزتر و ریزتر بشن، یعنی فرکانسشون بیشتر و بیشتر باشه. در نتیجه طبق رابطه‌ای که اونجا گفتیم E=HF که گفتم به اندازه E=MC2 اینم معروفه، هر چقدر این فرکانس بیشتر باشه انرژی هم بیشتره. پس پرتوهای ما پر انرژی تر میشن، در نتیجه ما میتونیم مکان رو دقیق تر بفهمیم. تا اینجاش مشکلی نیست. برای اینکه بتونیم اطلاعات کامل اون ذره رو بدونیم یه چیز دیگه هم باید پیدا میکردیم دیگه. چی بود؟ سرعت. اینجاست که میریم تو چالش و به مشکل میخوریم. چطور؟ ما برای اینکه سرعت این ذره رو بفهمیم باید دو تا موج بندازیم سمتش، یکی اینجا یکی مثلا اینورتر، بعد اختلاف این دو تا موجی که به ما برمیگرده رو اندازه بگیریم و بر اساس اون سرعتش رو متوجه بشیم. مثل کاری که رادارها انجام میدن. یه شیئی تو فضا، یه جتی، یه پهپادی، یه هر چی در حال حرکت باشه، رادار یه موج میفرسته میگیره، مکانش رو تشخیص میده، موج دومو که میفرسته تفاضل این دو تا موج رو حساب میکنه، سرعتش رو به دست میاره. همونطور که گفتیم برای اینکه مکان رو بتونیم تشخیص بدیم وقتی دلتا ایکسمون به صفر برسه ما دیگه فهمیدیم اون جسم کجاست. برای اینکه ما این دلتا ایکس رو هی کوچیک و کوچیکترش کنیم و به صفر نزدیکش کنیم باید طول موج پرتوهامون کوچیکتر باشه، در نتیجه انرژیش بیشتر باشه، این ذره رو روش تأثیر بیشتری میذاره و پرتش میکنه از مسیرش به یه ور دیگه ای. ما اومده بودیم اطلاعات به دست بیاریم ولی زدیم ذره رو شتک کردیم، اطلاعاتش رو از بین بردیم. با این موجی که کوبیدیم به این جهت و اندازه سرعتش رو عوض کردیم، تغییرات سرعتش رو بالا بردیم، در حالی که قصدمون این بود که تغییرات این سرعت رو هم به صفر برسونیم دیگه، یعنی عدم قطعیتش رو، یعنی به صورت قطعی بیایم بفهمیم که سرعت چقدر بوده. حالا آقای هایزنبرگ اومد چی گفت؟ حاصل ضرب این دوتا هیچ وقت نمیتونه صفر بشه. ما هیچ وقت نمیتونیم به صورت همزمان هم مکان یه چیزو بدونیم و هم سرعتشو، که حالا تازه بخوایم آیندهشو هم پیش بینی کنیم. فهمیدین چطوری زیر پای جبرگرایی رو کشید؟ رابطه عدم قطعیت که اونم یکی از روابط خیلی با کلاس فیزیکه، همینجا براتون می‌نویسم. میگه دلتا ایکس ضرب در دلتا وی همیشه بزرگتر از صفره. البته این بیس رابطه است، دقیقش اینه که الان بهتون میگم. جرم یه جسم، جرم از کجا اومد؟ الان میگم. ضرب در دلتا ایکسش که این پایین قرار بود صفر بشه و ما مکان رو تشخیص بدیم، ضرب در دلتا وی که قرار بود اینجا صفر بشه و ما سرعت رو تشخیص بدیم، همیشه بزرگتر یا مساویه یه عددیه به اسم h که اینهاش همون ثابت آقای پلانک. خیلی جالبه، ما داریم سعی میکنیم قوانین طبیعت رو کشف کنیم و سرنخا یکی یکی خودشونو به ما نشون میدن. خب بیایم توی دنیای خودمون بررسی کنیم ببینیم اصلا این فرموله یعنی چی. ما الان توی ماشین نشستیم میخوایم سرعتمون رو بفهمیم، وقتی عقربه سرعت رو نگاه میکنیم مثلا 120 است، در نتیجه دلتا وی مون رو صفر میکنیم، یعنی وی رو تشخیص میدیم دیگه، عدم قطعیتی تو سرعت نداریم، سرعتمون قطعی 120 است. این یعنی اینکه مکانمون رو دیگه نمیتونیم تشخیص بدیم، یعنی مکانمون میره تو حاله از ابهام، دور و برمون اینجوری میشه. یا مثلا میخوایم الان روی جی پی اس ببینیم که کجاییم، وقتی نگاه میکنیم سرعتمون هی بالا پایین میشه، عجیب غریب میشه، دلتا وی مون بالا میره. نه، تو زندگی عادی دور و بر ما این اتفاق نمیفته، ولی در اصل آره. چطور؟ این رابطه داره میگه جرم یه جسم تو این قضیه خیلی مهمه. این عدد h یه عدد بسیار بسیار کوچیکه، از مرتبه 10 به توان -34، یعنی یه صفر
ممیز 33 تا 0 و بعدش یه عدد. اصلا تو مخیله ما نمی گنجه. حاصل ضرب این 3 تا عدد دلتا ایکس دلتا وی در جرم برای اندازه هایی که ما داریم 70 80 کیلوگرمی که من هستم، همون عدسه هم چند گرمه دیگه، همونم عددش خیلی خیلی قوله در برابر اون عدده و معلومه که از این حاصل ضرب تو زندگی عادی همیشه بزرگتر از اون میشه. در نتیجه ما این عدم قطعیت ها رو اصلا متوجه نمیشیم، ولی وقتی میریم تو ابعاد ریز اونجاست که قضیه مهم میشه. وقتی ما میخوایم سرعت یک ذره رو بدونیم که جهان از همین ذرات ساخته شده، جرم مهم میشه و این رابطه اونجاست که خودشو نشون میده. مثلا در مورد ذراتی مثل الکترون، پروتون، ذرات بنیادی، نوترینوها، اگه اینجور مباحث رو دوست دارین که از سازوکار علم توی زندگی سر در بیارین، سابسکرایب رو بزنین، یه زنگوله هم بغلش اونم بزنین، از ویدیوهای بعدی که در این زمینه ها منتشر میکنم خبردار میشین. علم کوانتوم در اصل و اساسش مربوط به ذرات زیراتمی و خیلی کوچولوئه. اول با یه توضیح کلی در مورد فیزیک مدرن شروع شد توی این ویدیو و بعدش با یه مقدمه ای راجع به مکانیک کوانتومی توی این ویدیو ادامه پیدا کرد. تأثیر این عدم قطعیت تو زندگی عادی ما چیه؟ حتما خیلی زیاد این حرفو شنیدین که طرز نگاه تو به زندگی مسیر چیزها رو تعیین میکنه. بعضی روزا براتون پیش اومده که ذهنتون به هم ریخته است و تو مسیرتون کلی اتفاقای عجیب غریب و بد میفته و اسمشو میذارین بدشانسی. افکار ما از همین ذرات کوانتومی ساخته شدن. این نورون ها و ذراتی که توی مغز ما میرن میان، افکاری که حرکت میکنن توی سر ما، همین ذرات کوانتومی هستن که عدم قطعیت در موردشون صدق میکنه. در نتیجه ما وقتی میخوایم توی زندگی یه پارامتری رو تشخیص بدیم، میزنیم یه پارامتر دیگر رو شتک میکنیم. واسه همینه که افکار شماست که جهان اطرافتون رو میسازه. با اصل عدم قطعیت، تأثیر شگرفی که کنترل ذهن توی لحظه میتونه بذاره روی زندگی، از دل همین اصل در میاد. شاید در نگاه اول ترسناک به نظر برسه که ما آینده رو نتونیم پیش بینی کنیم، ولی ما نیازی به آینده نداریم. همین لحظه‌مون رو درست کنیم، افکار خودمون رو جهت‌دهی کنیم به اون سمتی که میخوایم و اون قطب نمای درونیمون رو فعال کنیم. شاید همون لحظه نتونیم جهتگیری کنیم به سمتش بریم، ولی این آروم آروم و به مرور و با همین عدم قطعیت ما رو به اون سمت حرکت میده. یه ویدیو راجع به نظریه آشوب دارم، لینکشو این بالا میذارم، اگه دوست داشتین اونو هم ببینین، خالی از لطف نیست. توی ویدیوی قبلی مربوط به این پلیلیست راجع به نور صحبت کردیم و اینکه فیزیکدان‌ها توی اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 با چه مسائلی سر و کله می‌زدن، اتر چی بوده و اصلا چه نیازی به تعریف یه همچین مفهومی بوده که بعداً فهمیدن اصلا هیچ نیازی هم نبوده. نور رو از دو نوع نگاه موجی و ذره‌ای بررسی کردیم و دیدیم که بعضی از آزمایش‌ها خاصیت موجیشو نشون میدن، بعضی‌ها خاصیت ذره‌ایشو. وسط دعوای آلبرت و نیلز بور افتادیم. تقریباً تو همین جاها رسیده بودیم که دیگه فهمیدیم ویدیو داره خیلی طولانی میشه و گفتیم تو ویدیوهای بعدی ادامهش بدیم. دوباره نگم دیگه، سابسکرایب فراموش نشه، اون زنگوله هم بزنین که نوتیفش بیاد.